خیلیاتون تجربه کردید. چطوری یه دفعه دگرگون میشی؟ یه دفعه میگی که انگار بهم الهام شد که باید چیکار بکنم، انگار که خوابش رو دیدم، انگار که فلان اتفاق از ناکجا باد افتاد برای من. این چیه؟ تا حالا بهش فکر کردید این چیه؟ اینا چیزای عجیب و ماورایی نیستن ها. وقتی شروع میکنی به آگاه شدن، یک بخشی از اون دفتره در درونت باز میشه. بهش آگاه میشی و اون موقع است که شروع میکنی به فهمیدن اینکه چرا فلان اتفاق برام افتاد. روح‌های همپیمان موضوع ویدیوی امروزمون هست. ادامه لایو قبلیه. میخوام یک موضوع جالبی رو براتون باز بکنم چون که توی لایومون خیلیاتون فیدبک خوب دادید و موضوع رو دوست داشتید. به شکل ویدیو ضبطش میکنم چون راحت‌تر براتون بهش گوش بدید. پس موضوع امروزمون چی هست؟ پیمان بیش از تولد. لحظه‌ای که روح‌ها نقششون روی زمین رو می‌نوشتن. فکر می‌کنم که موضوع خیلی جالبی باشه براتون. و جالبترین بخش ماجرا اینجا هست که اون لحظه‌ای که روح تصمیم میگیره به زمین بیاد، خیلی شبیه لحظه‌ای هست که یک بازیگر تصمیم میگیره وارد یک فیلم بشه و یک فیلمی رو بازی بکنه. روح میدونه که قراره بخنده، گریه بکنه، شکست بخوره. اما فقط یک چیز براش مهمه، اون هم تجربه کردنه. نه هیچ کدوم از این چیزهایی که الان بهتون گفتم. هیچ کدومش مهم نیست. فقط میاد تجربه بکنه چون در دنیای بالا هیچ تضادی وجود نداره و اونجا همه چیز نوره. همه چیز عشقه. اما عشق فقط وقتی معنا پیدا میکنه که نبودش هم حس بشه. یعنی چی؟ منظورم چی هست؟ یعنی اینکه بخشش فقط وقتی واقعی میشه که کسی به تو یه زخمی رو بزنه. صبر فقط زمانی مفهوم داره که تو یک زمان زیادی رو گذرونده باشی و یک دردی رو تجربه کرده باشی. شما وقتی یک زمان طولانی رو برای چیزی صبر میکنی، صبر معنا میده. وقتی درد رو تجربه میکنی، معنای صبر رو میفهمی. پس برای همینه که روح‌ها میان پایین. میان تا عشق رو در تاریکی این دنیا کشف بکنن. حالا نکته اصلی کجاست؟ نکته اصلی اینجا هست که هیچ روحی تنها نمیاد. هیچ وقت. حتی اگر توی این زندگی الانی که دارید این ویدیو رو میبینید احساس تنهایی مطلق داشته باشید، روح‌هایی هستن که قبل از تولد شما با شما پیمان بستن و یک جور تیم نامرئی تشکیل شده که بعضیاشون هنوز اون بالا موندن مثل روح‌های راهنما. بعضیاشون هم همراهتون اومدن در قالب آدم‌هایی که بعدها تبدیل میشن به دوستت، دشمنت، معشوقت، معلمت یا حتی غریبه‌ای که فقط چند دقیقه توی زندگیت بوده یا فقط برای چند دقیقه تو زندگیت میاد ولی مسیرت رو عوض میکنه یا مسیرت رو عوض کرده. لحظه بستن قراردادها لحظه پر از نور و عشق مطلقه و توی لایو بهتون گفتم روح‌ها اونجا اون بالا همدیگر رو به هیچ عنوان قضاوت نمی‌کنن. مثلا ممکنه یکی به اون یکی بیاد بگه که من میخوام یاد بگیرم که خودم رو ببخشم. پس اون یکی میاد میگه که باشه من نقشم اینه که توی زندگی زمینی به تو آسیب بزنم تا تو یاد بگیری ببخشی. با هم دست میدن، لبخند میزنن و به همدیگه قول میدن که وقتی پایین اومدن حتی اگر همه چیز یادشون رفت باز هم توی لحظه مناسب همدیگه رو پیدا بکنن. و اون لحظه دقیقاً لحظه‌ایه که بینشون یک نوری رد و بدل میشه. یک لرزش خاص که بعدها وقتی همدیگر رو ببینن همون لرزش توی قلبشون تکرار میشه. این یک موضوع خیلی جالبی هست این موضوع و این همونه که یک حس
آشنای ناگهانیه، همون نوری که 1000 سال پیش بین روح‌ها رد و بدل شده. همونجاست که خیلیاتون الان شاید متوجه شدید از حرفی که من زدم که وقتی یکی رو یه دفعه‌ای می‌بینید و میگید که من اصلا نمی‌شناسم این کیه، من اصلا با طرف حرفم نزدم. برای من دقیقاً این موضوع چند وقت پیش اتفاق افتاد. یه جایی هست که من زمانی که وقت داشته باشم اونجا میرم، یه کافی شاپ کوچولوئه، نه یک جای لاکچری فوق خاصیه، هیچی. و یک احساس خیلی خوبی نسبت به اونجا داشتم از اول. میگم هیچ چیز خاصی هم نداره. اصلا فکر نکنید من رو یه چیزی اونجا کشونده به صورت ویژوال. خیلی موضوع جالبی هست. دفعه اولی که من اونجا رفتم، صاحب اونجا یه خانومی هست که سالیان سال هست توی فرانسه درس خونده، شیرینی‌پزی خونده آکادمیک و توی کشورهای مختلف رفته حالا اینجا رو باز کرده. مردم می اومدن میرفتن، من وایسادم سفارشمو دادم و آشپزخونه‌ای که اونجا هست شیشه‌ایه، یعنی کسایی که داخل آشپزخونه کار میکنن رو شما از بیرون میتونید ببینید. توی بخش شیرینی‌پزیش. صاحبش اومد بیرون به من گفتش که من تو رو قبلا دیدم. گفتم که نه، این اولین باره که من اینجا میام، ولی منم احساس می‌کنم که تو رو قبلا یه جا دیدم. هی آدرس داد، گفت من اینجا بودم تو اونجا نبودی، مثلا ما فلان جا همدیگر ندیدیم. هر دری زد که یه چیزی پیدا بکنه. گفت خیلی جالبه، من صورتت رو که دیدم احساس کردم که چندین سال من تو رو میشناسم و از همون زمان به بعد اصلا دوستی ما شکل گرفت. حالا هر وقت که من برم اونجا یا بیاد بیرون حرف بزنه یا یه کافی من رو مهمون بکنه و دقیقاً همینه. تو یه کسی رو اصلا نمیشناسی ولی انقدر این آدم براش انرژی و صورتی که داره آشناست که احساس میکنی که من قبلا این آدم رو یه جای دیدم. و این همون حس آشنا است که دارم راجبش صحبت میکنم. همون نوریه که 1000 سال پیش بین روح‌ها رد و بدل میشه و وقتی میان اینجا فراموش میکنن. اکثر ماها فکر میکنیم که وقتی با یک کسی آشنا میشیم، همون روزای اول، همون لحظه اول، یک داستان تازه‌ای قراره توی زندگی ما شروع بشه و یک چیز جدیدی رو قراره ماها یه دفعه تجربه بکنیم. اما در واقع خیلی از آشنایی‌ها ادامه داستانی هست که از قبل نوشته شده و تو فقط وارد فصل جدیدش شدی. تو فقط در جای مناسب، در زمان مناسب، در فرکانس مناسب، در انرژی مناسب در اون لحظه قرار گرفتی. برای همینه که با اون روح در اون زمان ملاقات کردی. و شاید قبلتر هم با اون آدمه یه جای ملاقات کرده باشی. ولی یا اون زودتر از اون محل رد شده یا تو زودتر از اونجا رد شدی یا شاید قبلا اصلا تو یک مکان مشترک بودید ولی به هم دیگه نرسیدید. پس برای همینه که میگم خیلی از این آشنایی ها ادامه داستانی هست که از قبل نوشته شده و تو فقط الان توی اون لحظه وارد فصل جدیدش شدی و هیچ چیز جدیدی اتفاق نیفتاده. یه نفر میاد توی زندگیت، خیلی آدم خاصی هست ولی رابطه فقط چند ماه طول میکشه، چند وقت طول میکشه. بعد از جدایی هم تا مدت ها نمیتونی فراموشش کنی. نه چون عاشقش شده بودی یه دفعه‌ای، چون که روح تو هنوز درگیر بستن پرونده قدیمی با اونه. خیلیاتون توی لایو قبلی این رو از من پرسیدید. با یه کسی آشنا شدم یا با یه کسی رابطه داشتم ولی رابطه تموم شده، کوتاه هم بوده ولی من هیچ جوره نمیتونم این آدمو فراموش کنم. چرا؟ چون که روحت هنوز درگیر بستن پرونده قدیمی با اون آدمه هست. و حالا این به این معنی نیست که تو یه دفعه عاشق آدمی شدی که اصلا تا دیروز نمیشناختیش. این به این معنیه که یک بخش از روح تو میدونه که اون فصل هنوز تموم نشده. نمیگم من فصل خوبیه، نمیگم من فصل بدیه. فقط یک فصل ناتموم توی دفتر تو هست. یک کتابیه که انگار یه دفعه‌ای وسط فصل 5 رها شده و باز مونده. اینم بهتون بگم که همه کتاب‌ها نباید تا ته خونده بشن. اینو اشتباه برداشت نکنید. گاهی اوقات باید وسط فصل 5 رهاش بکنید چون میفهمید اصلا کتاب به درد نخوریه. گاهی اوقات باید وسط همون فصل بذاری و بری. و گاهی اوقات هم
انقدر بهش وابسته‌ای و انقدر روحت داره تو رو سمت یه چیزی میکشه که حتی اگر بد باشه، من اول همین ویدیو هم و لایو قبلی هم بهتون گفتم که روح‌ها تجربیاتشون فقط تجربیات خوشایند نیست. میتونه تجربه درد باشه، میتونه تجربه ناراحتی باشه، میتونه تجربه شکست باشه. و خیلیاتون نوشتید که میتونه اصلا تجربه خیانت باشه. بله واقعا میتونه تجربه خیانت هم باشه. حالا یه مثال براتون اینجا بزنم برای کسایی که دچار دوگانگی میشن. فرض بکنید که روح شما در یکی از زندگی‌های قبلی به کسی بی‌اعتمادی کرده یا باعث درد کسی شده. در اون سطح روح‌ها دنبال عدالت یا انتقام نیستن، دنبال تعادلن. اینجا رو خوب گوش بدید، جای خیلی مهمی هست. فرض بکنید که روح شما در یکی از زندگی‌های قبلی به یک کسی بی‌اعتماد شده یا باعث درد کسی شده. یه برچسبی روی اون آدم زده. توی اون سطح روح‌ها دنبال عدالت جویی یا انتقام گرفتن از همدیگه نیستن، دنبال تعادلن. برای همینه که توی زندگی بعدی با هم قرارداد میبندن که بیایم این بار تجربه‌مون رو از یک زاویه دیگه تکرار بکنیم که درسمون کامل بشه. چرا؟ چون گفتم دنبال تعادلن. من اگر از تو انتقام بگیرم من میبرم، تو میبازی. من اگر که بهم صدمه‌ای زده باشی، هر کسی، هر تجربه‌ای، من اگر دنبال عدالت برم به احتمال زیاد حق با منه که دنبال عدالت رفتم، پس من میبرم، تو میبازی. ولی اینجا اصلا بحث ما این نیست، اونجا بحثشون این نیست. بحث رسیدن به یک تعادله. میگه بیا تجربه‌مون رو از یک زاویه تکرار بکنیم این بار که درسی که قراره بگیریم کامل بشه. این یادتون نره در سطح بالاتر همه چیز تکامله و اصلا دنبال انتقام نیستن. برای همین اصلا این موضوع رو با کارما قاطی نکنید که این اومده که از من کارمای کاری که در حقش کردم رو پس بگیره. این ویدیو خیلی مهمه. امیدوارم متوجه بشید. این بحثا رو ما انسان‌ها وقتی به زمین میرسیم، وقتی درگیر انرژی زمینی میشیم، وقتی اون آگاهی که داشتیم افت میکنه و به زمین میرسه، ماها میافتیم دنبال انتقام و آزار و اذیت و هر حرفی که توی این حوزه بچرخه. و همین چیز باعث میشه که توی این زندگی اون فرد برگرده. شاید توی یک نقش متفاوت اما با همون ارتعاش قبلی. پس به همین دلیل هست که وقتی با بعضی از آدم‌ها آشنا میشی احساس میکنی که قبلا یه بار باهاشون این مسیر رو رفتی و مطمئنم خیلیاتون این رو تجربه کردید. اونجا شما دیوونه نشدی، واقعا رفتی. فقط زمان و چهره اون آدم عوض شده. و یه موضوع دیگه ای رو میخوام بهتون بگم، یه موضوع خیلی مهم. من چند تا مقاله راجبش میخوندم اتفاقا. یه ذره درکش سخته ولی خیلی تأمل برانگیز هست. همه روح‌ها از یک سطح ارتعاشی میان پایین. یعنی چی؟ یعنی روح‌هایی که فرکانس مشابهی دارن در مدارهای نزدیکتر زمینی هم به سمت همدیگه جذب میشن، به سمت همدیگه کشیده میشن. برای همین همونطور که زمین داره ارتعاشش بالا میره، خیلی از این قراردادهای قدیمی دارن دوباره فعال میشن. این یعنی چی؟ یعنی الان دوره‌ای هست که آدم‌ها دارن دوباره روح‌های آشناشون رو پیدا میکنن. اما این بار برای کامل کردن همدیگه، نه برای تکرار. گفتم روح‌ها دنبال همدیگه میگردن به خاطر قراردادهایی که با همدیگه بستن که به تکامل برسن. نه یک چیز 100 باره رو برای 101مین بار تکرار بکنن. هدف دارن. هدف خیلی مهمه. و یک بخش جالبتر اینه که قراردادها سطح دارن.
سطوح مختلف دارن، یعنی همشون یه جور نیستن. بعضیا فقط یک خط کوچیک از داستان زندگی تو هستن. یعنی چی؟ یعنی یک گفتگوی 2 دقیقه‌ای با یک غریبه توی مثلا نمیدونم مترو، توی یه فروشگاهی، که یه جملهش مسیر ذهنی تو رو کاملا عوض میکنه. این یه قرارداده. یه توافق کوتاه بین دو روح برای روشن کردن یه جرقه توی یک زمان خاص. یه مثال اینجا براتون بزنم. خیلیاتون وقتی من ویدیو میذارم میگید مگه ممکنه؟ من داشتم همین امروز به این موضوع فکر میکردم و همین الان ویدیوشو گذاشتی. یعنی چی؟ یعنی روح ما در سطح بالاتر یک قراردادی رو با هم نوشته که در یک جایی از زمان زندگی تک تک شما یک کسی پیدا بشه که درباره یک موضوعی صحبت بکنه که دغدغه شما بوده و این قرارداد بعد از اون ویدیو تموم میشه. ولی بعضی از قراردادها بلند مدتن. مثل چی؟ خیلیاتون از من راجع به خانواده پرسیدید. مثل خانواده، مثل همسر، مثل دوستی هایی که سالیان سال ادامه دارن و اونها در واقع قراردادهای اصلی هستن که هدفشون تغییرات بزرگ در مسیر زندگی ماها هستش. حالا یک نکته خیلی مهمی رو بهتون بگم اینجا. یک نکته عجیب، شاید خیلیاتون باش مخالف باشید اصلا، ولی چیزی که هست، روح خودش تعیین میکنه که چقدر درد یا چالش میخواد تجربه بکنه و توی اون سطح هیچ کس قربانی نیست. یعنی نمیتونی بگی من قربانی فلان چیزم. روح خودش مسیرش رو انتخاب میکنه. اما وقتی که وارد بدن میشه یادش میره که این انتخاب خودش بوده و این فراموشیه یه بخشی از بازی زندگی ما هاست. چرا؟ چون اگر که یادت بود که اصلا این تجربه واقعی نمیشد. اگر یادت بود امروز چی شده، فردا، پس فردا، پس اون فردا چی میشه، تو ته بازی رو میدونستی. برای همینه که یادت میره. یادت میره که توی این سطح زمینی وقتی وارد بدن، وقتی وارد جسم میشی، تجربه میکنی تمام چیزهایی که قبلا یه بار دیدی و تمام چیزهایی که قبلا یک بار قراردادش رو پذیرفتی. تو اینا رو یادت میره چون قرار تجربهشون بکنی. برای همین رشد در زمین یعنی یادآوری فراموشی، یعنی برگردی به آگاهی که ازش اومدی، ولی این بار از طریق تجربه، نه فقط دونستن. چون اونجا میدونستی چی قراره بشه، تو میای اینجا که اینا رو تجربه بکنی. میخوام یه تصور ذهنی حالا از این موضوع بهتون بدم که توی ذهنتون درک بکنید، توی لول خوبی این موضوع رو تصور بکنید که بالا در سطح روح یه کتابخونه خیلی عظیم وجود داره که بهش میگن آکاشا. توی ویدیو قبلی هم توی لایو بهتون گفتم. توی اون کتابخونه تمام خاطرات و مسیرهای ارواح ثبت شده. یعنی چی؟ اینجوری راجبش صحبت میکنن، میگن که هر روح یک دفتر مخصوص به خودش رو داره و توی اون دفتره نوشته شده برای مثال قراره با کیا برخورد بکنه، قراره چه درس‌هایی رو بگیره، کجاها شکست بخوره، کجاها بیدار بشه و هر اون چیزی که اتفاق میفته. اما اون دفتر به روی ذهن انسان بسته است و تنها راه باز شدنش درون‌نگری و ارتعاش بالاست. تنها راهی که شما میتونید توی زندگی به جایگاهی برسید، نه جایگاه اجتماعی ها، جایگاه معنوی، جایگاه آگاهی رو منظورم هست برسید، درون نگری و ارتعاش بالاست. چرا؟ برای همینه. برای همین هستش که من با تمام وجودم راجع به تمام این چیزها من سالها و سالهاست دارم میخونم، یاد میگیرم، از آدمهای مختلفی شنیدم. چیز جدیدی نیست برای من و با تمام وجود بهتون میگم شما زمانی به یک سطح برتر میرسید که واقعا از آدما دست بکشید و این به معنای ایزوله کردن خودتون و حالا کات کردن تمام روابط نیست. نه اصلا. باید به یک سطح از بینش برسی که فلانی
یک کار رو 2 دفعه انجام داد، به جای اینکه بیام به خاله و عمه و دختر خاله و پسر خاله و هرچی غیبت بکنم، غر بزنم، تموم. این آدم کنار رفت. من همچنان بهت احترام میذارم ولی از زندگی من کنار برو. یکی از دلایلی که آدم‌ها توی سطح خیلی پایینی از زندگی میمونن، اصلا سطح مالی منظورم نیستا، اکثرا اگر بشینی به حرفشون گوش بدی همش یه درگیری دارن، همش دارن پشت سر یکی صحبت میکنن، همش دارن غر میزنن، همش دارن یه چیزی میگن، فلانی فلان کارو کرد، سرشون تو زندگی بقیه است. تو نیومدی اینجا این کارا رو بکنی. تو اگه میخوای تو این سطح بمونی هیچ مشکلی نیست، بازم تصمیم توئه، بازم خواست توئه، ولی تو اصلا برای این اینجا نیومدی. و خیلی از آدم‌ها این رو فراموش میکنن و اصلا خوبیش اینه که فراموش میکنن، وگرنه همه به جای خوب میرسیدن. وقتی که شروع میکنی به آگاه شدن، چه اتفاقی میفته؟ شاید خیلیاتون تجربه کردید. چطوری یه دفعه دگرگون میشی؟ یه دفعه میگی که انگار بهم الهام شد که باید چی کار بکنم، انگار که خوابش رو دیدم، انگار که فلان اتفاق از ناکجا باد افتاد برای من. این چیه؟ تا حالا بهش فکر کردید این چیه؟ اینا چیزای عجیب و ماورایی نیستن ها. وقتی شروع میکنی به آگاه شدن، یک بخشی از اون دفتره در درونت باز میشه. بهش آگاه میشی و اون موقع است که شروع میکنی به فهمیدن اینکه چرا فلان اتفاق برام افتاد. چرا فلان آدمه اومد و رفت. و دقیقاً اون موقع است که از قربانی بودن بیرون میای و میگی که آها، پس من خودم این رو انتخاب کرده بودم که رشد کنم. گفتن این آهان من خودم انتخاب کرده بودم برای بعضی خیلی زمان میبره ها. من خودم از یک رابطه چند سال پیش اومدم بیرون، با اینکه اون زمان که توش بودم فکر میکردم که وای چقدر رابطه خوبیه، چقدر گل و بلبل شرایط و ته آمال و آرزوی یک نفر میتونه باشه. اینقدر که کور شده بودم توی اون رابطه و به محض اینکه اومدم بیرون، حالا محضم نه، چند ماه که گذشت ازش، از یک رابطه چندین ساله، تازه فهمیدم که اصلا چی بوده و چقدر روی من تاثیر مخرب داشته. و اگه اون رابطه نبود من اصلا رشد نمی‌کردم، واقعا میگم. منظورم همینه. اگه اون رابطه نبود اصلا من در یک سطح فکری کاملا متفاوتی میموندم که اصلا هیچ وقت به جایی نمیرسیدم که بخوام رشد رو تجربه بکنم. و بیرون اومدن ازش یک موهبت بود که من الان بعد از گذشت چند سال تازه دارم میفهمم. و منظورم دقیقا همین هست. حالا یه چیز مهم دیگه‌ای بهتون بگم، اینکه روح‌ها قبل از اومدن فقط با آدم‌ها قرارداد نمی‌بندن. با مکان‌ها، زمان‌ها و حتی اتفاقات هم پیمان دارن. پیمان می‌بندن. مثلا یعنی چی؟ ممکنه روح تو تصمیم گرفته باشه که در فلان شهر به دنیا بیاد. چرا؟ چون اونجا ارتعاش خاصی داره. یا در فلان سال به دنیا بیاد چون اون زمان انرژی خاصی توی زمین فعاله. حتی ممکنه انتخاب کرده باشه یه چیز خاصی رو تجربه بکنه. چرا؟ چون اون مسیر باعث بیداری بخشی از وجودت میشه که تا قبلش خواب بوده. پس میخوام بهتون بگم که هیچ چیزی اتفاقی نیست. حتی سخت‌ترین چیزهایی که توی زندگی ما هستن جزئی از نقشه روحن و ماها فقط وسط یه فیلمیم و هنوز هم انتهاش رو ندیدیم. برای هر کسی حالا یک زمانی این انتها میرسه و انتهاش رو میبینه. یه کوچولو میخوام باهاتون راجع به فراموشی صحبت بکنم و بعد ویدیو رو میبندم که طولانی نشه. چرا وقتی ما به زمین میایم همه چیز یادمون میره؟ چرا فراموش میکنیم؟ شاید خیلیاتون این رو بپرسید که حالا ما چرا فراموش میکنیم؟ و میخوام از این سوال ساده باهاتون شروع بکنم. میخواستم توی ویدیوی بعدی بذارمش ولی اینجا بهش اشاره میکنم. شاید سوالتون باشه. توی همین ویدیو بهتون جواب بدم. تا حالا این حس رو داشتید که پیش خودتون یک لحظه احساس بکنید که یه چیز خیلی مهم رو یادتون رفته. اصلا نمیدونیدم اون چیز چی هستا. نه اسم کسی. منظورم این نیست که فعالانه به یه چیزی فکر کرده باشید و بعد بگید که من یادم نمیاد.
این یه احساسه. من خودم خیلی وقتا این رو تجربه میکنم و قبل از اینکه اصلا بدونم موضوع چیه نمیدونستم که چه اتفاقی داره میفته و شاید خیلیاتون هم این رو تجربه کردید. گاهی اوقات شاید تجربه کرده باشید که چیزی رو آگاهانه فراموش نکردید ولی یه چیز خیلی عمیق‌تر انگار یادتون رفته. یعنی چی؟ یعنی یه حس درونی که انگار یک بخشی از تو یه چیزی رو میدونه ولی ذهنت نمیتونه بهش دسترسی پیدا بکنه، نمیتونه بهش برسه. و من خودم به شخصه بارها و بارها توی یک ماه شاید چندین بار این حس میاد سراغم که میدونم یه چیزی رو باید بدونم، باید به ذهنم برسه ولی نمیدونم اون چیه. شاید میگم خیلیاتون این رو تجربه کردین مثلا نمیدونستید این چی هست. من خیلی وقت‌ها این رو تجربه میکنم که میدونم فلان اتفاق قراره بیفته ولی نمیدونم کدوم در رو باید بزنم که اون اتفاق بیفته. قشنگ اینو یک بازی کامپیوتری هست که تو میدونی بعد از مرحله 4 مرحله 5 ولی من چطوری مرحله 4 رو تموم بکنم که به مرحله 5 برسم. دقیقاً یک حسیه که انگار یک بخشی از وجود تو یه چیزی رو میدونه ولی ذهنت ناتوانه از دسترسی پیدا کردن بهش. و من بعدها فهمیدم از یک کسی شنیدم که این حس در واقع یادآوری یاد فراموش شده روح هستش. یعنی یه چیزی درونت میدونه که از کجا اومدی، چرا اومدی و قراره چی رو تجربه بکنی. ولی ذهنت چون زمینیه میاد مثل یک مه غلیظ جلوش رو میگیره. و این رو بهتون بگم این مه اصلا تصادفی نیست و باید اینجوری باشه وگرنه دیگه تجربه نمیشه. حالا ماها چرا فراموش میکنیم؟ چه اتفاقی میفته؟ یه تعبیر خیلی قشنگی هست که میگن روح وقتی که وارد زمین میشه باید از یک دروازه عبور بکنه که بهش میگن دروازه فراموشی. راجبش میتونید بخونید. خیلی تعبیر درست و قشنگی هست برای کسایی که درکش میکنن البته. پس اون بالا همه چیز رو میدونه. هر چیزی که قرار اتفاق بیفته رو میدونه. یعنی چی؟ یعنی میدونه چی درسته، میدونه چی غلطه، میدونه چی رو قراره تجربه بکنه و چی رو قراره یاد بگیره. اما اگر با اون آگاهی بی‌نقصی که داره به زمین بیاد دیگه هیچ کدوم از تجربیاتش واقعی نمیشن. دیگه زندگی رو زندگی نمیکنه. پس این یعنی چی؟ یعنی شما اگر از قبل بدونی که قرار فلان اتفاق بیفته فقط میای اینجا نقش بازی میکنی. میای راهی رو انتخاب میکنی که به اون نتیجه برسی چون میدونی اون چی هست. یعنی دیگه حتی انتخابم نمی کنی. میگی اینا اینجوریه دیگه پس باید همینجوری اتفاق بیفته و بره و بهش برسم. پس یک نمایش بی احساس میشه. برای همین هست که روح وقتی که میخواد وارد زمین بشه میگن خودش تصمیم میگیره که به طور موقت حافظش رو ببنده تا در قالب انسان بتونه دوباره از طریق تجربه همون آگاهی رو از نو به یاد بیاره. و این فراموشیه یک بخشی از بازی آگاهیه. مثلا خیلی از سنت‌های باستانی میگن زمین مدرسه فراموشی هستش. یعنی چی؟ یعنی اینجا روح‌ها میان تا در میان تاریکی اون نوری که درون خودشون هست رو دوباره پیدا بکنن. خیلی هاشون هم پیدا نمی‌کنن. این یک باید نیست. یعنی روح از یک آگاهی مطلق میاد و به جهل ظاهری این دنیا میرسه تا خودش دوباره با اراده شخصی به یاد بیاره که نور بوده، که بخشی از اون آگاهی عظیم بوده و همین دلیل هستش که زندگی اینقدر چالش داره. چون فقط از دل تضاده که بیداری شکل میگیره.
فقط وقتی نور رو گم میکنی قدر پیدا کردنش رو میفهمی. قبل از اینکه ویدیوی امروز رو جمع بکنم یک نکته دیگه هم بهتون بگم، برای اینکه میدونم باز خیلیاتون میپرسید که اگر همه چی از قبل نوشته شده پس اختیار و اراده ما چه تأثیری داره، پس انتخاب‌های ما چه اتفاقی رو میتونن برامون رقم بزنن، پس دیگه تلاش کردن ما بی‌نتیجه است برای اینکه همه چیز از قبل نوشته شده. اگر این سوالتون هست حتما برید و ویدیو لایو اول من رو ببینید. من هم آخر این ویدیو میذارم لینکش رو، همین بالا چند باری براتون لینکش رو گذاشتم و میتونید نگاهش بکنید. قرار نیست هر اون چیزی که اون بالا نوشته شده مو به مو اتفاق بیفته. برای همین هستش که تو قدرت انتخاب داری، برای همین هستش که تو تلاش میکنی، برای همین هستش که تو هر چقدر به سطح نور و آگاهی بیشتر برسی درست‌تر مسیرت رو میتونی انتخاب بکنی. برای همین هستش که اصلا میگیم قانونی وجود داره که ذهن تو هر چقدر که فعالانه تر یه چیزی رو بخواد تو میتونی چیزای جدیدی وارد زندگیت بکنی. برای همین هستش که خدا میگه من از روح خودم در تو که انسان باشی دمیدم. دلیلش این است که تو از یک نور و آگاهی میای و بسته به انتخاب هایی که روی زمین داری به اون نور و آگاهی نزدیکتر میشی یا حتی ازش دورتر میشی. تو حتی ممکنه اون بالا با روح‌هایی در تماس بوده باشی که قرار بوده برای تو بهترین زندگی رو رقم بزنن، ولی انتخاب‌های تو روی این زمین تو رو از اون شرایط دورتر و دورتر میکنه. قرار نیست دقیقاً همه چیز اونجوری که اون بالا نوشته شده اتفاق بیفته. برای همین هستش که برای مثال میگن کسی که خودکشی میکنه روحش همیشه در عذاب میمونه، برای اینکه به طور کلی از اون پلن، از اون چیزی که نوشته بوده دور میشه و اون روح در یک زندانی درگیر میشه که اصلا نمیدونه باید کجا بره، نمیدونه باید چی کار بکنه، نمیدونه چطوری میتونه رهایی پیدا بکنه. ماها قرار نیست تک تک به چیزهایی که اون بالا نوشتیم و پیمانها و هر قراردادی که هست برسیم. و همینم هست که تمام این موضوع رو جالب میکنه که تو همچنان قدرت اختیار داری. تو در کنار یک برنامه‌ای که از قبل دیدی و شاید انتخابش کردی همچنان قدرت اختیار داری. برای همین هستش که بعضی از آدم‌ها با یک جمله زندگی تو عوض میکنن. دیدن یک آدم حتی برای 2 دقیقه زندگی تو رو عوض میکنه، برای اینکه این به تو داره نشون میده، به تو داره یادآوری میکنه که ببین از قبل یه چیزی بوده و این آدمه میاد که زندگی تو رو عوض بکنه. تو میتونی انتخاب بکنی که زندگیت عوض بشه، میتونی انتخاب بکنی زندگیت عوض نشه. تو همچنان قدرت اختیار داری. تو همچنان قدرت انتخاب داری. پس این 2 تا موضوع رو با هم دیگه قاطی نکنید. دقیقاً مثالی که براتون زدم رو همیشه به یاد داشته باشید. یه کسی میاد به تو یک جمله میگه و تو احساس میکنی که وای زندگیم دگرگون شد. و اون جرقه‌ای که توی ذهنت میزنه همون قرارداد قبلیه که تو با اون آدم داشتی و انگار در جای مناسب در زمان مناسب بودی، برای اینکه یک لحظه فلش بکی به عقب میزنی و یادت میاد که چقدر این آدم آشناه. من این رو اگر که مثلا ساعت 10 توی نونوایی نبودم نمیدیدم. من اگه 10 رو اونجا میرسیدم این آدم میرفت، ولی من ساعت 10 اونجا رسیدم این آدم رو دیدم، برای اینکه من باشه قراردادی از قبل داشتم. ولی تو همچنان توانایی انتخاب داری. تو همچنان توانایی این رو داری که یا این موضوع رو قبول بکنی یا ردش بکنی. پس این 2 تا موضوع همدیگر رو به هیچ عنوان رد نمی کنن. این به این معنا نیستش که تو دیگه بیای بشینی تو این دنیا و هیچ کاری نکنی و زندگیت رو بسپاری دست یک موجی که شاید تو رو جای خوب ببره و شاید جای بد ببرتت. حتما برام توی کامنت ها نظرتون رو بنویسید و اگر که فیدبکاتون خوب باشه میریم و پارت 3 این ویدیو رو ضبط میکنیم و با همدیگه راجبش صحبت میکنیم.